سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم با همدیگه غذاهایی رو بررسی کنیم که باعث میشه فشار خون بالا کاهش پیدا بکنه و بتونه سطح طبیعی خودش رو به دست بیاره. مسلماً برای داشتن یک زندگی طولانی و سالم تحت کنترل گرفتن فشار خون ضروریه و خوشبختانه در این مورد بهترین داروها یعنی همون غذاهایی است که انتخاب میکنیم. شاید برای بسیاری از ما فشار خون و سلامت دستگاه گردش خونمون اهمیت زیادی نداشته باشه، اما زمانی که فشار خونمون بیش از حد بالا بره نگرانی های رو با خودش به همراه میاره. در بدترین حالت سکته مغزی و همینطور سکته قلبی رخ خواهد داد. حتی در شرایطی بدتر تعدادی از افراد با نوسان مداوم فشار خون روبرو میشوند. خوشبختانه برای کنترل فشار خون بالا گزینه‌های مختلفی وجود داره. یکی از این گزینه‌ها اینه که بهترین غذاهای سالم رو در رژیم غذایی خودمون بگنجانیم. اولین ماده غذایی لوبیا یا لیما هستش. اگه کسانی در زندگیشون در حال مبارزه با فشار خون بالا هستند، لوبیا و باقالی جزء اصلی رژیم غذاییشون محسوب میشه. این حبوبات سرشار از پروتئین هایی که میتونه مدت زمان طولانی تری شخص رو سیر نگه بداره و وابستگی شخص رو به غذاهای ناسالم کاهش بده و همینطور در کاهش فشار خون نقش موثری داره. پژوهش منتشر شده در مجله کالج آمریکایی تغذیه نشان میده مصرف لوبیا به طور قابل توجهی فشار خون، وزن و سایز دور کمر رو کاهش میده. همینطور یکی دیگر از دانه‌های سودمند گندم سپلت هست. این دانه سرشار از فیبر و سرشار از پروتئینه که یک جایگزین عالی برای گندم محسوب میشه. این دانه حاوی منیزیم، آهن، ویتامین B6 که جزء عوامل پایین آورنده فشار خون به حساب میان. مواد بعدی بلغور هستش. مسلماً یک کاسه جوی بلغور به عنوان صبحانه بهترین گزینه می باشه که باعث میشه فشار خون رو پایین نگه داره. بلغور جو یکی از غذاهایی است که به شدت برای بیماران فشار خون توصیه شده. بلغور دارای فیبر و پروتئین بالایی است. انواع و اقسام توت‌های قرمز قند شما رو هم پایین نگه داره. مواد بعدی انبه هست. انبه میان وعده شیرینی است که میتونه بخش سالمی از یک رژیم غذاییتون رو تشکیل بده که کاهش دهنده فشار خونه. انبه منبع خوبی از بتا کاروتین و ویتامین C می باشه که هر دو به طور قابل توجهی فشار خون رو کاهش میدن. محققان دانشکده پزشکی دانشگاه تولان کشف کردند که بتا کاروتین 11% پتانسیل ابتلا به فشار خون بالا رو کاهش میده و این در حالی است که ویتامین C به طور قابل توجهی فشار خون دیاستولیک رو هم بهبود میبخشه. مواد بعدی کلم برگ سبزه. نوعی کلمه که برگ‌های رنگ سبز داره. این گیاه دارای برگ‌های خوراکی است و به عنوان یک گیاه زینتی هم استفاده میشه. این گیاه به طور عمده در کشورهای برزیل، پرتغال، جنوب ایالات متحده و بسیاری از قسمت‌های آفریقا و شمال اسپانیا و در شمال هند پرورش داده میشه. همینطور اضافه کردن مقداری کلم برگ سبز سرشار از آنتی اکسیدها به رژیم غذایی خودتون فشار خون رو به طور طبیعی پایین میاره و به لطف ترکیب منحصر به فرد این سبزی که دارای ویتامین C، پتاسیم و آهنه، همه آنها در مبارزه با فشار خون بالا مؤثر هستند. مواد نخود فرنگی یا نخود سبزه. افزودن نخود فرنگی به رژیم غذایی ممکنه ساده ترین راه برای پایین آوردن فشار خون و بهبود سلامتی باشه. پروتئین و فیبر موجود در نخود فرنگی باعث سیری کامل میشه و احتمال اینکه به دنبال مصرف میان وعده‌های ناسالم بروید رو کمتر میکنه. در ضمن نخود فرنگی دارای منیزیم، آهن و بخش زیادی از آنتی اکسیدهایی است که در هر وعده غذایی به شما در کاهش انقباض رگ‌های خونی کمک میکنه. مواد بعدی کینوا هست. کینوا گیاهی که به خاطر دانه‌های خوراکیش کاشته میشه و جزء غلات نیست و به خانواده اسفناج شباهت داره. این گیاه در آمریکای جنوبی رشد میکنه و نحوه طبخ دانه‌های اون مشابه برنجه.
کینوا بسیار خوش‌طعم و منبع غنی از آهن، فسفر، انواع ویتامین ها و امگا 3 می باشد. این سلاحی بسیار قوی در مقابل فشار خون بالاست و همینطور باعث کاهش سکته مغزی میشه. کینوا با فیبر، پروتئین، آمینو اسیدها، منیزیم و پتاسیم پر شده که اون رو تبدیل به یک راه ساده برای اضافه کردن به رژیم کاهش فشار خون بدن میکنه. مواد بعدی ذرت خوشه‌ایه. سعی کنید به طور متناوب از آردهای مختلف مثل ذرت خوشه‌ای که برای پخت غذاها استفاده میشه استفاده بیشتری کنید. این کار میتونه به حفظ فشار خون هم کمک بکنه. یک فنجان از این غله سالم غنی از فیبر، حدود 20% پتاسیم که کاهش دهنده فشار خون مورد نیاز یک شخص بیمار می باشه. ضمن اینکه سورگم به خاطر داشتن امگا 3 و چربی های غیر اشباع برای بدن بسیار مفیده. حبوبات دیگری که میتونن به فشار خون رو در حد متعادل نگه می‌دارند لوبیای قرمز می باشد. این لوبیا هم خوشمزه بوده و هم به سادگی در دسترس همه می باشد. برای یک مقابله قدرتمند با فشار خون بالا می توان از خوردن برنج قهوه‌ای به همراه لوبیا قرمز، روغن زیتون و کمی سیر و پیاز که با بیماری‌های قلبی مبارزه می کنند لذت ببرید. مواد بعدی موز می باشه. وقتی از خواص موز با خبر میشین متوجه خواهید شد که چیزی بیشتر از یک منبع کربوهیدرات. موز تاثیر بسزایی در پایین آوردن فشار خون بدن داره. پتاسیم موجود در موز میتونه سطح الکترولیت بدن رو در حالت تعادل نگه داشته و از سلامت رگ‌های خونی محافظت کرده و فعالیت‌های سیستم گردش خون رو بهبود ببخشه و همینطور باعث تقویت کاهش فشار خون هم می شود. برنج قهوه‌ای است. با اضافه کردن مقداری برنج قهوه‌ای به رژیم غذایی به فشار خونتون رو در سطح متعادل نگه دارید. برنج قهوه‌ای دارای ترکیبی از فیبر، آهن، منیزیم و ویتامین B6 که غذای خانگی فوق‌العاده‌ای برای مقابله با فشار خون بالا و سکته مغزی می باشد. مواد بعدی لوبیای سیاهه. لوبیای سیاه نه تنها پرکننده معده است بلکه منبع خوبی برای تأمین پروتئین گیاهخواران بوده و به سادگی فشار خون بالا رو مغلوب میکنه. فیبر و پروتئین لوبیا سیاه تأثیر مثبتی بر سلامت قلب و عروق داره. ضمن اینکه تحقیقات ثابت کرده حبوبات تأثیر منحصر به فردی بر کاهش فشار خون میذاره. مواد بعدی چاوداره. چاودار دانه‌هایی با پروتئین بالاست که فیبر بالای چاودار که گیاهی از خانواده گندمیانه راهی ساده بود فوری فشار خون بالاست. محصولات ساخته شده بر پایه چاودار رو جایگزین محصولات بر پایه گندم کنید تا شاهد کاهش فشار خونتون باشید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتونم در پایین این ویدیو برامون بنویسید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.